به نام یگانه آفریدگار نور و عشق، درود بر تو که بهترینی و لایق عالی‌ترین و زیباترین زندگی. قسمت دوم از فصل آخر کتاب ماورای طبیعی شدن رو با شما به نام یگانه آفریدگار نور و عشق، درود بر تو که بهترینی و لایق عالی‌ترین و زیباترین زندگی. رویا تاروخ هستم و خوش آمد میگم بهت به کانال ایان اسرار جهان هستی. قسمت دوم از فصل آخر کتاب ماورای طبیعی شدن و قسمت پایانی کتاب ماورای طبیعی شدن رو تقدیم به روح و جان شما میکنم. تا انتهای ویدئو با من باشید. اکنون در برهه‌ای از تاریخ هستیم که در آن فقط دانستن کافی نیست. وقت آن است که بدانیم چگونه. اکنون ما بر اساس درک فلسفی و زمینه‌های علمی فیزیک کوانتوم، عصب‌شناسی و اپیژنیک می‌دانیم که ذهن درونی ما بر دنیای واقعی اطرافمان اثر می‌گذارد. از آنجایی که ذهن بر ماده تاثیر می‌گذارد، ما باید ماهیت ذهن را بررسی کنیم. آنگاه درک ما اجازه می‌دهد به کارمان معنا ببخشیم. اگر شناخت پیش زمینه تجربه باشد، آنگاه هرچه شناخت بیشتری راجع به قدرت خود داشته باشیم و بیشتر در مورد سازوکار امور بدانیم، بیشتر خواهیم توانست نامحدود بودن قابلیت‌های خود را هم در مقام فرد و هم در مقام جمع درک کنیم. از آنجا که همواره در حال وسعت دادن و عمق بخشیدن درک خود از پیوستگی تمام سیستم ها هستیم و چون هر یک از ما سهمی در میدان زمین داریم، به باور من می توانیم به همراه هم آینده‌ای تازه، صلح‌آمیز و پررونقی برای این سیاره رقم بزنیم. برای شروع باید عادت کنیم که با قلب خود رهبری کنیم. انرژی خود را بالا ببریم و خود را بر روی اطلاعات و فرکانس‌های بالاتری از جنس عشق تنظیم کنیم. باید با تلاش و اراده همگی امضای الکترومغناطیسی منسجمی ایجاد کنیم. وقتی انرژی خود را بالا ببریم و قلب خود را بگشاییم، میدانهای الکترومغناطیسی بزرگتری ایجاد خواهیم کرد. این انرژی اطلاعات است و همه ما قدرت آن را داریم که انرژی خود را طوری جهت دهیم که بر روی ماهیت واقعیت اثری بر جای بگذاریم. اگر ما انرژی خود را به منزله ناظر، آگاهی یا فکر جهت دهی کنیم، می توانیم نوعی علیت از بالا به پایین ایجاد کنیم. به بیان دیگر می توانیم ذهن خود را ماده کنیم. اگر این مفاهیم را به طور مرتب تمرین کنیم، سطح انرژی خود را از حالت بقا به سطوح بزرگتری از آگاهی، مهربانی، عشق، شکرگزاری و سایر احساسات متعالی تغییر می دهیم. این امضاهای الکترومغناطیسی منسجم بر روی هم جمع می شوند. در نتیجه آن اجتماعاتی که زمانی به خاطر باور به ماده بودن انسان از هم جدا افتاده بودند، با هم متحد می شوند. وقتی حالت وجودی خود را از بقا به عشق، شکرگزاری و آفرینش تغییر دادیم، آنگاه به جای واکنش نشان دادن به خشونت، تروریسم، ترس، تعصب، رقابت، خودخواهی و جدایی تمام رسانه‌ها، تبلیغات، بازی‌های رایانه‌ای و انواع و اقسام محرک‌های دیگر دائم آنها را به ما یادآوری کرده و ما را برنامه‌ریزی می‌کنند که با آنها زندگی کنیم، می توانیم در زمان بحران گرد هم جمع شویم. دیگر نیازی نخواهیم داشت که گروه گروه بشویم، کسی را سرزنش کنیم و در پی انتقام باشیم. هر بار که به عنوان اجتماعی جهانی مراقبه می کنیم، موج بزرگتر، قویتر، منسجمتری از عشق و خیرخواهی را در سراسر دنیا راه اندازی می کنیم. اگر این کار را به قدر کافی انجام دهیم، نه تنها می توانیم تأثیرات انرژی و فرکانس را در سراسر دنیا بسنجیم، همچنین می توانیم تلاش‌های خود را بر حسب تغییرات مثبتی که در رویدادهای آینده ایجاد می کنیم بسنجیم. اگر می خواهید به نام عدالت و صلح به پا خیزید، باید
ابتدا صلح را درون خود کشف کنید. سپس آن را به دیگران نشان دهید. یعنی اگر با همسایه‌تان سر جنگ دارید، از همکارتان بدتان می آید و در مورد رئیستان داوری و قضاوت‌های بد می کنید، نمی توانید برای صلح کاری کنید. اگر همه و منظورم همه است، صلح را انتخاب کنیم و اگر در یک زمان واحد گرد هم آییم، تصور کنید که می توانیم چقدر انرژی مثبت در آینده گروهی خودمان ایجاد کنیم. در این صورت هیچ اختلافی نخواهد بود. مسئله دیگری که به همین اندازه قدرتمند است این است که اگر ما تجلی زنده صلح باشیم، به نظر دیگران غیر قابل پیش بینی جلوه خواهیم کرد و در نتیجه آنها به ما توجه خواهند کرد. به لطف نورون‌های آینه‌ای ما نوعی استعداد زیستی در تقلید رفتار دیگران داریم. الگوبرداری از صلح، عدالت، عشق، مهربانی، عطوفت، درک، شفقت به دیگران امکان می‌دهد که قلب خود را باز کنند و از حالتهای ترسناک و پرخاشگرانه بقا به احساس کلیت و پیوستگی برسند. به این فکر کنید که چه میشد اگر همه ما به جای احساس جدایی و انزوا این مسئله را درک کنیم که چقدر با همدیگر و با میدان پیوستگی داریم. می توانستیم مسئولیت افکار و احساسات خود را بر عهده بگیریم. چون این مسئله را درک می کردیم که حالت وجودی ما چه تأثیری بر زندگی همه افراد دارد. این گونه است که می توانیم تغییر دنیا را شروع کنیم با تغییر دادن خودمان. آینده بشریت مستلزم تکامل یک آگاهی جمعی نوین است. چون تنها با قبول به هم پیوستگی آگاهی بشری و با استفاده از آن است که می توانیم مسیر آگاهی را تغییر دهیم. گرچه به نظر می رسد که ساختارها و پارادایم‌های کهنه در حال فروپاشی باشند، اما نباید با ترس، خشم و اندوه با این مسئله مواجه شویم. زیرا این مسئله نشانگر همان فرایندی است که تکامل و چیزهای نوین طی آن محقق می شوند. در واقع باید با نور، انرژی و آگاهی کاملا جدیدی با آینده روبرو شویم. همانطور که اشاره کردم، قبل از اینکه چیزی جدید شکوفا شود، باید چیزهای کهنه از هم بپاشد. به باور من ما در آستانه نوعی جهش تکاملی عظیم قرار داریم. به بیان دیگر ما در حال رسیدن به یک نقطه آغاز جدید هستیم. مگر نه اینکه نقطه آغاز نوعی آیین عبور از یک سطح آگاهی به سطح دیگری از آگاهی است. و آیا اهداف از آن این نیست که ساختار هستی ما را به چالش بکشد تا رشد کنیم و به قابلیت‌های بزرگتری تحقق بخشیم؟ شاید زمانی که هستی واقعی خود را ببینیم به یاد آوریم و به بیداری برسیم. انسان‌ها بتوانند به منزله یک آگاهی جمعی از حالت بقا به حالت پیشرفت برسند. آن زمان است که می توانیم در ماهیت واقعی خود ادغام شویم و به طور کامل به ظرفیت ذاتی خود به عنوان بنی بشر دسترسی داشته باشیم. ظرفیت ما سخاوت، عشق، خدمتگزاری و مراقبت از همدیگر و سیاره زمین است. پس چرا هر روز از خود نپرسیم اگر عشق بود چه کار میکرد؟ عشق هستی واقعی ماست و این همان آینده است که من در حال ساخت آن هستم. آینده‌ای که در آن همه ما ماورای طبیعی هستیم. به به. و این هم از پایان کتاب فوق‌العاده ارزشمند ماورای طبیعی شدن اثر دکتر جو دیسپنزا که تمام تلاششون بر این بود که انسان یاد بگیره خودش رو شفا بده، انسان یاد بگیره مردم رو شفا بده و کره زمین رو شفا بده. و چقدر خوب بود که در انتهای کتاب تاکید کرد که بتونیم مسیر خودمون رو
حفظ کنیم و نگاهمون به عقب نباشه و توجهی به هیچ چیز و هیچ کس نداشته باشیم در زمانی که بخوان جلوی مسیر ما رو بگیرن. و عشق جاری است. نور و عشق جاری است. عزیزای دلم، اینم از پایان کتاب ماورای طبیعی شدن و چه زیبا به پایان رسید. هر احساسی، هر نظری که داری در پایان این کتاب، اگر تجربه‌ای داری از انجام مراقبه، حتما برام بنویس و اگر درخواست ویدئویی هم داری برام بنویس. در نهایت با عشق بهت میگم که یادت نره تو ارزشمندی، لایق عالی ترین و زیباترین زندگی هستی و نور و عشقت رو به جهان اشاعه بدی. یا حق. خدا نگهدار. خیلی دوست